سلام، وقتتون بخیر. خوش اومدید به قسمت دوم کارگاه رایگان کسب درآمد از رشته روانشناسی. این قسمت رو میخوام با این سوال شروع بکنم. حقیقتا دوستان، چرا ماشینتون خراب میشه میرین میگردین دنبال متخصص اون قطعه، اون قسمت، اون هیته؟ چرا زمانی که یک اتفاقی برای یکی از وسایل خونتون میفته میرین میگردین متخصص اون وسیله رو پیدا میکنید؟ چرا زمانی که میخواین برین یه وسیله رو بخرین، مثلا میخواین برین زردچوبه بخرین، میخواین برین فلفل بخرین، میرین راست بازار شهرتون، بازار سنتی، اونجایی که راسته ادویه فروش هاست، میگردین تو اون راسته تخصصی و اون کسی که کیفیت بهتری داره رو پیدا میکنید. چرا وقتی پاتون درد میکنه، زانوتون درد میکنه، نمیرین پیش متخصص قلب؟ حتما جواب بدین چه سوال احمقانه ای. خب معلومه دیگه، اون تخصصش این. اوکی، پس برای هر چیز میکردیم اون اصله رو پیدا کنیم ها. خیلی جالبه، ولی ما روانشناسا به این اعتقاد نداریم تو کارمون. این میشه معضل جامعه ما، این میشه مشکل کسب و کار روانشناسی. خودت بگو شغلت چیه؟ روانشناس. تخصصت چیه؟ جا میخورین خیلی هاتون جا میخورین با این سوال. کودک کار میکنه، طرف بزرگسال کار میکنه، فردی هم کار میکنه. بابا بریزین دور اینا رو، این افکار رو یه مشت نادان در ذهن ما کاشتند. ماشینت تخصص دنبالش میگردی، برای ماشینت باتریت خراب بشه خدا وکیلی میری همینجوری پیش یه آپاراتی؟ نمیری دیگه. یه فردی که هم صافکاره هم نقاشه نمیری پیشش، میگی نمیشه هم صافکار باشی هم نقاش. ولی چطوری میشه که هم متخصص اضطراب افسردگیه، هم متخصص ADHD کودکانه، هم متخصص اختلالات یادگیری کودکانه، هم مشاور تحصیلیه، هم زوج کار میکنه، هم طلاق کار میکنه؟ اینو به من بگید چجوریه؟ نمیشه رفقا، نمیشه اینطوری کار کرد. بعد طرف میاد میگه که آی ناصری چرا مراجع نداری؟ آقای دکتر مراجع نیست. بله معلوم برای تو مراجع نیست. عزیزم معلومه برای تو مراجع نیست. چرا؟ اونی که داره تخصصی کودک کار میکنه تو کلینیک ما هم نیست، جای دیگری است. اینقدر براش پر مراجع میاد. بگو خب چرا؟ چون تخصص داره؟ چون مامانه میگرده دنبال متخصص روانشناسی کودک، نه اینکه همه چیز کار بکنه. خودت رو میگم، حتی تویی که میگی من تخصص دارم، توی اون جامعه اگر اون جامعه رو 100 در نظر بگیریم یه باگ دیگه وجود داره. چرا کارگاهات رو میری با کسی که همه چیز بلده است چون استاد قدیمیه؟ عزیزم معلومه، مگه اون خداست؟ استغفرالله. مگه نعوذ بالله اون پیامبره که همه چیز را بداند وحی به او بشود و استادم استاد است، استاد الاساتید است؟ نه عزیزان من، اینطوری نیست. اینطوری نیست که اگر یه کسی استاد دانشگاه بود تو همه حیطه ها تخصص داره. اون این رو کرده توی ذهن تو. دانشگاه ها ما رو بدبخت کردند، دانشگاه ما رو بیچاره کرد. نیومد به همون تخصص یاد بده، نیومد روی کرده متناسب با یک تخصص رو به ما یاد بده، نیومد بگه کدوم تخصص برای چه تایپ شخصیتی مناسب و رو کی میشینه. آره مشکل ما اینجا هاست. بگذاریم اون یاد نداد،
تو چرا دنبالش نرفتی؟ دانشگاه به تو نیاموخت؟ خودت چرا نرفتی دنبال علوم روز؟ من سوالم از شما اینه. خلاصه بگم، اگر میخوای روانشناس موفقی باشی، اگر میخوای روانشناس صاحب نام و اثرگذار و کاربلدی باشی، باید اختصاصی و انحصاری در یک حیطه فعالیت کنی. نمیتونی هم کودک باشی، هم نوجوان باشی، هم بزرگسال باشی. رفقا، ما برای سلامت روان جامعهمون ارزش قائل نیستیم. تعارف که نداریم. خیلی همون داریم شعار میدیم دیگه. آری من هدفم از روانشناسی این است که رسالتم را به جامعه ابراز کنم و اثرگذار باشم در جامعه. نه بابا، اینا نیست. اگه هدفت این بود، خدا وکیلی میرفتی توی هیته میگفتی میخوام به این قسمت کمک کنم. در اصطلاح مارکتینگ تمام این چیزهایی که گفتم رو بهش میگیم نیچ مارکتینگ. تمام. نیچ مارکتینگ چی میگه؟ میگه برای اثرگذار بودن، برای مؤثر بودن، برای مثمر ثمر بودن، باید تخصصی در یک حیطه کار کنی. چند وقت دیگه یه برند میاد خیلی معروف خواهد شد به اسم فلان. ایشون داره فقط جوراب تخصصی ویژه دختران 15 تا 18 ساله تولید میکنه. چطوری؟ سلیقه‌شون رو توی یه تحقیقات بازار به دست آورده، رنگ‌های مورد علاقه‌شون رو به دست آورده، جامعه هدفش میشه تمام دختران 15 تا 18 سال ایران. عدد کوچکی است توی بازه سنی، جامعه بزرگی است. تخصصی داره توی اون حیطه کار میکنه. یکی از اهدافش اینه که برند بشه و برند هم میشه. و میبینید که با فروش جوراب مختص دختران 15 تا 18 ساله الان داره تارگت درآمدی 300-400 میلیون تومان رو میزنه، ولی تارگتش توی چند ماه آینده مثبت 2 میلیارده. چرا؟ چون داره تخصصی کار میکنه. تو خودت زانوت درد بکنه نمیری پیش چشم پزشک، میگی تخصصش نیست. پس اگر تو هم داره روانشناسی کار میکنی، باید نیچ کار کنی، باید تخصصی کار کنی. ما توی رشته هامون تخصص نداریم بگیم ارشد این رو گرفتم، مثلا دکترا تخصص کودک گرفتم. خیلی داری تخصصی کار نمی کنی. ولی بهتر است تو به عنوان یک روانشناس، اگر میخوای موفق بشی، اگر میخوای حرفی برای گفتن داشته باشی، اگر میخوای زیرساخت‌های برندی که همان نامی است که نان میشود را برای خودت ایجاد کنی، تخصص رو بیار تو دامنه فعالیتی. من دیگه حرفی ندارم، فقط خلاصه بهتون بگم روانشناسی که در 5 سال آینده تخصص اختصاصی نداشته باشه، حرفی برای گفتن نخواهد داشت و از مارکت حذف میشه. یه چیز بگم در گوشی به عنوان حرف آخر. اگر هم میگی روانشناس کودک، اگر میخوای تو مارکت بمونی، باید بگی چه حیطه‌ای از کودک، اختلالات یادگیری، اوتیسم، ADHD، چی؟ این رو ببند. تمام. شاد و پیروز، مانا و ماندگار باشید.